مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز، از سه نسبت حضرت زہرا عزیز، نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، بانوی آن تاجدار حل عطا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا، مادرم مرکز پرکار عشق، مادرم کاروان سالار عشق، مزرع تسلیم را حاصل و تو، مادران را اسوہ کامل و تو، رشتہ آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفیٰ است، ورنہ گرد تربتش گردید میں، سجدہ ها بر خاک او پاشی، یا